درود بر شما دوستان عزیز. برای آزمون B1 من برای شما یک نمونه سوال دیگه آوردم که مربوط به بخش لزن هست و این بخش خودش 5 تا سوال داره که این 5 تا سوال در حقیقت 5 تا موقعیت هستن و در کنارش ما یه دونه اورینتیرونگستافل داریم که در یک کتابخانه هست، بیبلیوتک. تو این تابلو طبقات مختلف هست، مثلا 4 طبقه 5 طبقه مشخص شده که توی هر طبقه بخشای مختلفی هست. حالا تو هر سوال ما باید ببینیم که به کدوم بخش باید بریم. قبل از اینکه سوالات رو شروع بکنیم 3 تا کلمه هستن که این 3 تا کلمه رو شما همیشه به صورت مخفف آبکورتسونگ میبینین، به صورت اختصار خلاصه. خب دی اورینتیرونگ به معنی جهتیابی، das Erdgeschoss به معنی طبقه همکف که مخففش رو کنارش برای شما نوشتم. das Untergeschoss طبقه زیرین، زیرزمین. das Obergeschoss طبقات بالا، مثلا میخوایم بگیم طبقه دوم میگیم zweite Obergeschoss. همینطور برای طبقات میتونیم از کلمات das Stockwerk، der Stock و die Etage استفاده بکنیم. خب سوال اول ما که توی آزمون سوال 21 Sie suchen ein Buch für ein 9-jähriges Kind. شما دنبال یک کتاب برای کودک 9 ساله هستین. گزینه‌های ما Untergeschoss، Erdgeschoss و anderes Stockwerk. ببینیم باید به کدوم طبقه بریم. خب از طبقه همکف شروع کنیم. Eingangsbereich Information. Eingangsbereich اون محوطه ورودی رو بهش میگیم. Ausleihe یعنی امانت قرض، رکابه یعنی استرداد بازگشت، یعنی اونجایی که شما میرین کتابو مثلا یک کتاب امانت میگیرین یا پس میدین. Lesezone mit Tageszeitung. Tageszeitung خب همیشه روزنامه ها. Lesezone اون محوطه‌ای که میز و صندلی گذاشتن، طبقه اول هم هست معمولا. شما میرین میشین روزنامه میخونین یا مطالعه میکنین. Erste Hilferaum WC اتاق کمک‌های اولیه و دستشویی. طبقه Untergeschoss طبقه زیرین. Wissen allgemein دانش عمومی، همچین چیزی معنی میده. Naturwissenschaften علوم طبیعی، تکنیک، اینفورماتیک علوم کامپیوتر اون کامپیوتر، Beruf und Arbeit مشاغل، Wirtschaft اقتصاد، Kunst هنر. خب برای کودک 9 ساله که اینجا ما چیزی نداشتیم که بخوایم یک کتاب براش بخریم. خب میرسیم طبقه دوم. Körper، Geist، Seele، Mensch. Körper میشه بدن، حالا شاید بخوایم مثلا اینجا ترجمهش کنیم باید بگیم کالبد، پیکر. Geist معنی روح، Seele ذهن، روان. البته Geist به معنی ذهن و روان هم معنی میده. Mensch انسان، شاید اینجا باید بگیم بشر. خب ببینیم چی داره اینجا. Gesellschaft جامعه، پلیتیک سیاست، Geschichte تاریخ که به معنی حکایت داستان هم معنی میده. پیسوشولوژی روانشناسی، مدیسین پزشکی، Gesundheit سلامتی، Religion مذهب، Frauen Männer زنها و مردها. خب اینجا هم این طبقه هم نیست. میریم طبقه اول، میبینیم نوشته Kinder und Jugendbücher ولی عجله نکنید. میدونیم این طبقه است احتمال زیاد ولی باز بعد بخونیم. کمیک خب همطور که میدونیم داستانهای تصویری همراه با متن. Hörbücher für Kinder und Jugendliche کتابای صوتی برای کودکان و نوجوانان. Sachbücher کتابای موضوعی برای کودکان و نوجوانان. Bilderbücher کتابای تصویری ولی مثل کمیک نیست، مثلا میتونه مثلا دیکشنری باشه یا یک کتاب دیگه. سدس و دفادس که برای کودکان و نوجوانان. پس ما باید بریم طبقه اول که برای این کودک 9 ساله‌مون یه دونه کتاب بخریم. پس ما باید گزینه 3 رو انتخاب بکنیم. سوال بعدی، سوال 22. Sie möchten gerne selbst eine neue Sprache lernen und suchen dafür Hörsidی. شما میخواین یک زبان جدید یاد بگیرین و به خاطر اون دنبال یک CD صوتی هستید. خب بریم طبقات رو ببینیم. طبقه اول و دوم. خب طبقه اول که برای کودکان بود
طبقه دوم که با سیاست و جامعه و روانشناسی و پزشکی و سلامتی و دین و مذهب بود. پس این دو طبقه نیست. میریم طبقه سوم و چهارم. طبقه چهارم Aufsichtsstraße که معمولا طبقات آخر قرار داره که یک محوطه بازه، تراسه که رستوران و کافه هست اونجا. کندیتورای یعنی شیرینی فروشی. طبقه سوم Internationale Literatur und Sprachen der Welt. لیتراتور یعنی ادبیات و ادبیات بین‌المللی و زبان‌های دنیا. Wörterbuch دیکشنری ها هورسیدیز فور شپراخن، دقیقا اون چیزی که ما میخوایم. زیرش خط میکشیم. اینترناسیونال لیتراتور هوربوشا کریمیز تاتا، ادبیات بین‌الملل، کتابای صوتی، جنایی و تئاتر. شپراخن لرنن آموزش زبان ها. آل شپراخن در ولت تمام زبان های دنیا. پس ما باید بریم طبقه سوم و طبقه همکف و زیرین هم که یه بار خوندیم، میدونیم چیه که میدونیم که نیست این طبقات. پس گزینه 3 رو ما باید انتخاب بکنیم. خب سال بعدی گفته Sie interessieren sich für die österreichische Geschichte für 300 Jahre. که شما علاقه دارین به تاریخ اتریش مربوط به 300 سال قبل. خب بریم گزینه هامون رو ببینیم. طبقه دوم، یک بار الان ما همه رو خوندیم، شما تو ذهنتون هست. طبقه دوم ببینید نوشته گشیشته، تاریخ. پس احتمال خیلی زیاد باید بریم همین طبقه. طبقه اول که برای کودکان بود، طبقه سوم و چهارم، سوم که برای زبان بود و ادبیات، طبقه چهارم رستوران بود و شیرینی فروشی، و طبقه همکف که اصلاحی حقوقه، و طبقه زیرین هم که علوم طبیعی و تکنیک و کامپیوتر و مشاغل و اقتصاد و هنر بود. پس ما باید بریم طبقه دوم. سال بعدی سال 24. Sie möchten gerne ein Buch ausleihen und ein anderes zurückgeben. شما میخواین که یک کتاب اعانت بگیرین و یک کتاب رو پس بدین. الان دیگه میدونید بعد به چه طبقه‌ای بریم، ولی باز ما یه نگاهی میکنیم. طبقه اول و دوم، طبقه سوم و چهارم، ولی طبقه همکف همطور که خوندیم Ausleihe und Rückgabe. پس ما باید بریم طبقه همکف. خب سوال بعدی گفته سال 25. Sie suchen Bücher mit Informationen darüber, wie man Firma gründet. یعنی شما دنبال کتاب هایی هستین که اطلاعاتی درباره چگونگی تأسیس یک شرکت رو داشته باشه، به ما بده. خب طبقه اول و دوم. طبقه دوم چی داشتیم؟ جامعه، سیاست، تاریخ، روانشناسی، پزشکی، سلامتی، مذهب و مردها و زنها. پس اینجا نیست. طبقه اول هم که برای کودکان بود. طبقه سوم و چهارم. طبقه چهارم که رستوران و شیرینی فروشی بود. طبقه سوم هم که مربوط به زبان و ادبیات بود. میریم طبقه همکف و زیرین. همکف هم که Ausleihe Rückgabe با Leserzone mit Tageszeitungen und Ersthilfe. پس بعد بریم طبقه زیرین احتمالا. ببینید نوشته Beruf und Arbeit. پس ما باید به طبقه Untergeschoss بریم و گزینه 3 Andere Stockwerk رو انتخاب بکنیم.